من بعد از 2 سال فهمیدم دوست پسرم و شوهرم با هم خیلی یعنی چی؟ فردا امتحان حسابرسی دارم. باشه. توییتر یه پدیده‌ای یا یه پلتفرمی که خیلی توش فعالیت میکنن. خیلی هم اسمش شنیدی و میدونی که اسمش به X تغییر کرده. حالا میخوام بهت یاد بدم که چجوری یه فعال توییتری باشی، یه روشنفکر، یه فعال توییتری خیلی قدرتمند باشی، جوری که اصلا هر کسی نمیتونه. تو اگه بخوای به فعال توییتری تبدیل بشی باید خیلی ویژگی، اصلا آدمای عادی هیچ جوره نمیتونن یه فعال توییتری باشن. یعنی اونا اصلا یه فراتر از مغز ما نمیکشید. ما آدم عادی نمیتونه یه فعال توییتری، شاید تو بتونی بری یه اکانت باز کنی، بری تو توییتر واسه خودت پروفایل انتخاب کنی، اصلا شاید هم توییت بزنی، ولی توی فعال توییتری یا روشنفکر توییتری نیست. میخوام بهت یاد بدم که چجوری. اول از همه باید بری خب مثل همه ثبت نام کنی. دوم باید یه اسم انتخاب کنی. اسمت باید نمک ازش سرازیر شه، یعنی سرشار از نمک باشه، یعنی خیارش رو باید بکنی تو. میدونی من شاید خودم نمیتونم دوز بدم، من چون نیستم. باید خیلی قدرتمند باشی. باید اصلا اونا شبیه انسان عادی نیستن. توییتریا اصلا خیلی قوی ترن. باید هر روز بری پارک دانشجو، باید بری تو کافه های مختلف بشینی فقط اسپرسو سفارش بدی، سیگار رو بکشی. مثلا نمیشه، مثلا هر کسی نمیتونه فعال توییتری باشه. میدونی چی میگم؟ باید بفهم. بعدش باید شروع کنی به چیزای عجیب و چیزایی که هیچ کس دنیا اصلا به ذهنش نمیرسه، اصلا نمیتونه هیچ کس. میدونی بعد میگم که باید یه انسان فراتبیعی باشی. بعد باید فقط هم پادکست گوش کنی، فقط پادکست گوش کنی، ورزش نکنی. بعد باید کتاب بخونی، مثلا صادق هدایت باید بخونی. حالا میخوام به عنوان کسی که میدونه این چیزا رو، میخوام بدون این چند تا توییت نشون بدم که بدونید چقدر اونا قدرتمندن، که اصلا کسی نمیتونه واقعا. حس عجیبی میاد سراغم وقتی دوستم یه جوری منو میفرسته دنبال نخودسیایی که با زنم تنها بشه و مجبورم خودمو بزنم به خنگی که مثلا گول خوردم. حس عجیب و باحالی. میگم که باید خیلی قدرتمند باشی، باید بتونی هضم کنی حتی بعد از خوندن اینا. حتی اراجیفی که داری میخونی تو توییترم، مثلا باید کسی باشه که بتونی اینا رو هضم کنی. میدونی بعدی به نظر من هر زن متأهلی حق داره آخر هفته‌اش رو کنار یه پسر جوون و قوی بگذرونه و اجازه بده اون پسر از بدن سکسیش لذت ببره. نظر شما چیه بچه‌ها؟ نظر شما چیه؟ نظر تو چیه مادر جن؟ حالا بعدی توییت بعدی چون یه شخصیتی داخل توییتر که هیچ چیزی براش معنی، مثل یه حیوان. چون خیلی از رابطم با داداشم سوخته بودید. آخه بعدی نمیدونم چرا مردم موقع حرف زدن هم با هم تو چشام نگاه نمیکنن. منم نمیدونم. تو میدونی؟ تو میدونی؟ ترویس تو میدونی؟ بعد وای نودم رو برای داداشم فرستادم، اونم جواب داده اینا رو که هر روز میبینم چیز واضح‌تر بفرست. آسمان چشم. بعدی وای یه چیز دیگه هم راجع به توییتر میتونی خودتون رو تخریب کنید. برینی به خودت به خاطر کاش یه برده داشتم بهم پول میداد که تحقیرش کنم. پی ام بذار برام آیدی بده، خودم در خدمتم. من بیام؟ من هستم عزیزم. آره بیا مادر. با ایشون دوباره همونم. آره داداشم تو همه عکس‌ها دستش شوکشونمه. چطور؟ داداشت خیلی بی‌نام. من از توییتر یاد گرفتم زرتشتی و بهایی هستم و با داداشم سکس دارم. شما چی یاد گرفتی؟ منم یاد گرفتم که مادر تو باش. خاله. بعدی 24م امتحان اندیشه دارم. سایز امتحان اندیشه چقدره؟ بعدی ایشون هم یه چیزیه مثل اوشون. تفاوت رنگ پوست من و داداشم. آسمان چشم. بعدی شهرستانی‌ها جای کودک سرش کیسه فریزر میکشن. ببین تو چقدر کیری بودی که حاضر نشدم واسه یه کاندوم هزینه کنم. بعدی اگه جرأت داری با عکس نشون بده همین الان لباس زیرت چه رنگیه. اینا همش جرأت. اینا بعدی خیلی چیز دیگه از جرأت بهتون نشون. یک فریم از شجاعت. بله بچه‌ها ایشون خیلی شجاعت. بعدی تو روزگاری که همه لش و پاره میپوشن من اینجوری میرم. خب به کی؟ بعدی دوستان توییتری مرزهای کاسدیسی هم جابجا کرد. ایشون 4 تا
ایشون چند تا این مثل خنده گذاشتن من نوشته چه قشنگ میخندی. ای قدرت شیشه. بعدی فردا امتحان حسابرسی دارم. باشه. بعدی حالا میخوام بهتون روشن فکر نشون که روشن فکر فقط ببینید لذت ببرید. با نود گذاشتن پابلیک این بساط آتوگیری و تهدید کردن دخترها با نوداشون هم کم کم برچیده میشه. آره واقعا راست. و یکی از دلایلی هم که خیلی ها نسبت به این قضیه گارد دارن به خاطر همینه که دیگه از تهدید باجگیری خبری نیست و یک بخش بزرگی از کنترلشون روی دخترها رو از دست میدن. خفه شو مادر. ایشون هم یه روشن فکر یه جور از سربازی ناله میکنه انگار درآمد روزانه‌اش 20 میلیونه و رفته سربازی چقدر عقب افتاده. راجع به سربازی حرف نزن. 2 سال سربازیه، اونم چند ماهشو که سر کارت سبز. آره کارت سبز به همه میدن و غیره اینا کم میکنن. اتفاقا واسه کسی که بیکاره خیلی هم خوبه. خلاصه یه پولی هم براش میریزن. بی پدر مادر همه مثل تو هن. اونایی هم که شهر خودشون میافتن عصرا برمیگردن خونه. یکم مرد باشی. نظر راجع به سربازایی که سر برجک خودکشی میکنن چیه؟ بعدی پسر بالای 37 سال فقط اونجاش که مشقتو میده دخترش برات بنویسه. دیگه نمیتونه. بعدی مردی که هم جمع میزنه هم دوست دخترشو میکنه هم جنده پولی میکنه و هم متأهله است به نظرتون مشکل داره؟ والا میترسم بگم مشکل داره یهو بیاد منم بکنه. بعدی من بعد از 2 سال فهمیدم دوست پسرم و شوهرم با هم سکس دارن. آقا دیگه بس. من دیگه نمیتونم. آخه یعنی چی دوست پسرم و شوهرم با